میخواستی راستشو بگی ها؟ میخواستی راستشو بگی؟ خیلی دوست داشتی راستشو بگی آره؟ یا گفتی؟ حالا راستشو گفتی؟ مگه دیوونه شده بودی؟ اونجا داشتی چی میگفتی؟ من طلاقت میدم. طلاقت میدم. طلاقت میدم. میخوای مثل سگ بزنمت؟ عدنان! مردا که عوضی خواهر منو میزنی؟ دخالت نکن. از خودت بیخ خود شدی زده به سرت حیوان. با من اینطوری حرف نزن. تو برام ور. دیگه تموم شد. حتی یه لحظه هم نمیذارم زویا اینجا باشه. برو گم شو. برو. موین لطفاً ببین چی میگم. دیدی؟ بیا بریم. موین ببین چی میگم. برو اون ور. وایسا. سلام آقا. سلام علیکم. آقا میخواستم باهاتون صحبت کنم آقا. بگو. بچه‌تون رو نجات بدین. اونا آدمای هیله‌گری هن. عدنانم که حیوون. زویا بیبی رو خیلی میزنه آقا. چندین بار طلاقش داده. خیلی اذیتش میکنه آقا. گناه داره. شما آخه چه جور پدری هستی که آوردیش اونجا؟ پیش اون ظالمای بی همه چیز. بیبی زویا رو الانش هم طلاق داده. جلوی خودم گفت. من خودم شاهد ماجرا. قسم میخورم منم تو این گناه شریکشونم. فقط زویا رو بیار پیش خودت. که اینطور باشه. من یه کارش میکنم. الان حالت چطوره؟ دکتر چی گفت؟ چی؟ خب تو بگو. تو که حال دلها رو از همه بهتر میفهمی. تو که همش استخاره میکنی. حالا همه چی خوب در اومد یا اینکه بد شد؟ اگه منو بگی من دروغم میتونم بگم. یه آدم معمولیه. ولی تو چطور میتونی دروغ بگی؟ تو که خیلی به خدا نزدیکتری زن. من میدونی چیه؟ خیلی به سختی برگشتم اینجا. زویا این چی شده دخترم؟ اینو برای چی آوردیش اینجا؟ همه چی خوبه؟ این حرف رو ولش کنیم. از همه چی مهمتر اینه که الان باید چی کار کنیم. چی شده؟ چه خبری؟ زویا رو طلاق داده. اون واقعا زویا رو طلاق داده. نه غیر ممکنه. دروغه. بس مامان. بیشتر از این ادامه ندید. منو ببخش لطفاً. منو ببخش دختر عزیزم. منو ببخش لطفاً. بابا اون زویا رو طلاق داد جلوی چشمم. همش تقصیر منه.
هم کور بودم، هم خودخواه شده بودم. همه اینا تقصیر منه. من مسئول همه چیم. به خاطر خوشحالی من، به عشق من، به حرف من، مامان دروغ گفت. استخاره من و زویا بد اومده بود، ولی من به مامان گفتم دروغ بگه تا بتونم با سنم ازدواج کنم. استخاره جنید و زویا خوب اومده بود، ولی من راضی نبودم. برای همین این کار رو کردم. همه اینا نتیجه اون دروغه. خب بگو برای چی دروغ گفتی زن؟ جوابمو بده آخه. برای چی دروغ گفتی؟ سنم، پاشو سنم. چی شده مامان؟ از در پشتی فرار کن. برو پیش معین، عجله کن، پاشو. من نمیتونم شما رو ول کنم. عدنانم نمیذاره برم. برم تو زندگی خودتو نجات بده. تو اگه اینجا بمونی عدنان مجبورت میکنه که طلاق بگیری. تو که میدونی ماها چی کار کردیم. زندگی خودتو نجات بده. اینجا هر کسی به فکر خودشه. پاشو برو. اونا آدمای خوبی، ازشون عذرخواهی کن، نگهت میدارن. پاشو. ولی مامان، من دارم میگم برو، پاشو دیگه. برو زود باش، عجله کن. من خودم و مسئول مرگ مادرم میدونم. مادرم همش جلومو میگرفت و من با وجود ازدواج هنوز میرفتم میدیدمش. مرگ بین من و مادرم فاصله انداخت، ولی من برنگشتم. بازم تو باطلاق گناه فرو رفتم. الان اینقدر گناهکارم که دخترمم نابود کردم. خدایا، برای چی این کارو کردی؟ تو هر کاری که میکردی من میدونستم. من از اولش همه اینا رو میدونستم. ولی بگو آخه چرا همچین ظلمی رو در حق بچه من کردی آخه؟ برو از جلوی چشمم برو. بابا، برادری مثل تو دیگه فرصتش برای جبران تموم شده. برو دیگه.
ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. اینجا چی میخوای؟ چی داری میگی موین؟ دارم جدا میکنم خودمو از همه اون دروغات، از اون حیلهات، از اون عشق الکیت. موین من هیچ کاری نکردم. قسم میخورم هیچ تقصیری ندارم. جلوی بابام، جلوی مامانم، جلوی خواهرم، جلوی همه دنیا خار و ذلیلم کردی، بعد میگی کاری نکردی؟ گم شو از اینجا، برو. چقدر من بهت محبت کردم، کور شده بودم. میدونستم ولی بازم باهات خوش بودم. بعد تو چیکار کردی؟ فقط از من سوء استفاده کردی. چقدر دیگه میخوای پول از من بدزدی؟ خواهرمو بی‌آبرو کردی. همش میگفت منو طلاق دادن ولی یک کلمه از حرفاشو گوش نمیدادم. همش حرف تو رو قبول کردم. فکر میکردم تو راست میگه و اون داره دروغ میگه. داداش عوضی داشت باهاش مثل یه حیوان رفتار میکرد ولی من بازم بهش گوش نکردم. فقط حرف تو رو گوش کردم. ولی دیگه نه سنم. ولی موین دیگه نمیتونی اینجا بمونی. از این خونه واسه همیشه پرتت میکنم بیرون. موین لطفاً ببین چی میگم. موین لطفاً گوش کن. ببین بهت چی میگم. منو ببخش، تقصیری نداشتم. ببخشم؟ از عشقت کور شده بودم ولی دیگه تموم شد. داداشت خیلی طلاق دادن و دوست داره نه؟ برو این پیام منو بهش برسون. سنم مجیب الرحمن، من معین احمد حسین با سلامت کامل عقلانی تو رو طلاق میدم. شاهدم میخوای؟ اینایی که اینجان همشون شاهدن. زیرشم نمیزنن چون خونواده منن. سنم کجاست؟ پرسیدم سنم کجاست؟ رفته خونه خودش، پیش شوهرش. با اجازه کی رفته؟ برای رفتن به خونه خودش نیاز به اجازه کسی نداره. اتفاقا نیاز داره. امروز که پولا داره از دستم میره داری روی واقعی تو نشون میدی. جلوی اون آدمای دوزاری هم آبروی منو به فنا دادی. من زندت نمیذارم. چی کار داری میکنی؟ چی کار میکنی؟ دیوونه شدی؟ آره من دیوونه شدم. همه این اتفاقا هم به خاطر توه. ببین همین الانش همه چی به هم ریخته. یه فکری کن درستش کنیم، خرابترش نکن. حس میکنم همه ی وجودم نجس شده مامان. بهم یه آبی که بهش دعا خوندین بدین که خودمو بشورم و وجودمو پاک کنم. ولی شما به اسم استخاره بهم دروغ گفتی. اسم خدا رو آوردی و بهم دروغ گفتی. منو ببخش دخترم، منو ببخش. مادرتو ببخش. من خیلی بهت ظلم کردم. هم به تو ظلم کردم هم. من کیم که مادرمو ببخشم مامان؟ ولی من جواب همه سوالامو میخوام. من جواب بیرون اومدن از این عذابو میخوام.
زندگیم نابود شد. بگین شما حالا راهی داری؟ چطور باید خودم رو نجات بدم؟ از این میترسم که اتفاق بدی بیفته. شما دارین چی کار میکنین؟ اون منو طلاق داده، زندگیم نابود شده، همش به خاطر پسرتونه. تو زندگیمو به فنا دادی. چطور ثابت کنم که دروغه؟ تو رو خدا ساکت شد. من نگرانم چطور جونمو نجات بدم، بعد تو به فکر طلاقی؟ همه چی نابود شد، فقطم به خاطر پسرتون. وایسا وایسا وایسا، به خاطر من چیزی نشده. این بابا بود که مهمونی گرفت. نباید مهمونی میگرفت که اینطوری بشه. تو رو خدا نگاه کن، همه عمرم دارم شکم آدمایی مثل شماها رو سیر میکنم. خب از همه بیشترم که خودت سود کردی. من سود کردم؟ آره؟ از خونه من برو بیرون. زود باش از خونم برو بیرون. تو این خونه هیچ جایی نداری. تو یه قلدر تربیت کردی، نباید اونقدر بهش رو میدادی. برو بیرون، برو از اینجا بیرون. زود بابا باش. خودم میرم، به شما هیچ نیازی ندارم. کلی پول جمع کردم، راحت زندگی میتونم بکنم. راحت. برو گم شو بیرون. آره بابا. کجا داری میری؟ بذار بره بابا، هر گوری میخواد بره. دختر من، صبح به این زودی پا شدی؟ بفرمایین بابا. دخترم، از وقتی رفتی این عادت رو کنار گذاشتم. بابا چی داره نشون میده؟ دخترم، اینا همشون به سزای کاراشون رسیدن. دختر منم اومد پیش خودم. حالا اون دوتا کجان؟ تو اتاقشونن، صداشون کنن. نه لازم نیست. خیلی خوب شد که اونا به اشتباهشون پی بردن. بیا با هم بریم صبحونه بخوریم. خداحافظ. چی شده؟ انگار خیلی خوشحالی. انگار کنسرت امروز قرار عالی بشه. آره خیلی خوشحالم. حدس بزن چرا؟ زویا برگشته. خوبه. بالاخره نجات پیدا کرد. طلاق گرفت. جونید، تو باید خوشحال بشی. اون دوستته. از دست اون آدم ها خلاص شد. خیلی خوشحالم. بعدش هم با دیدن حال اون منم حالم واقعا بد بود. خودم فقط میدونم. باشه، حالا حاضر شو. امشب یه کنسرت داریم. میخوام رو صحنه بدرخشی باشه. همین میشه. خیلی خوب، پس من برم حاضر شم. باشه. داداش، چرا دارم حس میکنم دلیل نبودن سنم تو این خونه منم؟ چرا همچه فکر میکنی زویا؟ از وقتی که اون رفته نگام هم نکردی. معنی این رفتارت اینه که دلیل این تنهایی و ناراحتیت منم؟ آره؟ نه اصلا اینطور نیست. داداش، تو هیچ تقصیری نداشتی، هیچ اشتباهی نکردی، ولی چرا داری خودتو سرزنش میکنی؟ نه صبونه میخوری، نه غذا میخوری، نه سر وقت برمیگردی خونه. داداش، من میدونم چرا داری اینطوری میکنی. با مامان، با بابا، با تو نمیتونم رو در روشم. یه علاقه چقدر تو رو به درد سر انداخت. من دل همه رو شکستم. یه تصمیم اشتباه من زندگی همه رو نابود کرد. به خاطر تو هم که دیگه خیلی مقصرم.
به خاطر من مقصر نیستی. تو هیچ کاری نکردی. اگه اشتباهی هم کردی هممون از اول از اون اشتباه درس گرفتیم. نمیدونم چرا حس میکنم دلیل این غصه و ناراحتیات منم. به خاطر منه که این اتفاقا برات میفته. من واقعا نمیتونم تحمل کنم داداش. این در برابر شرایطی که برای تو پیش اومده هیچی نیست سویا. تو برادرمی. اگه میخوای این دردتو تموم کنی من برات یه راه حل خیلی خوب دارم. چیه؟ داداش محافظ من شو. همه این احساس ناامنیم تموم میشه. من که محافظت هستم. هیچ وقت و هیچ جا خواهرمو تنها نمیذارم. ممنون داداش. تو کی اومدی؟ وقتی داشتید دعا میکردید. آره. برای چی کسی اینجا نیست؟ ما دوتا هستیم دیگه. کی باید باشه؟ منظورم زناییه که ازت استخاره میخوان. اونا این روزا نمیان. حالم خوب نبود. گفتم که نیان. همچین چیزی سابقه نداشته. هر چقدرم که حالتون بد بود ولی بازم استخاره رو انجام میدادی. حال الانم بدتر بود. برای همین میدونم میخواید خودتون رو مخفی کنید ولی چرا؟ گناهتون که به اندازه قبل بزرگ نیست مامان. گذشته که هیچی. من الانم نابود کردم. شما اشتباه کردین. فراموش کنید. اشتباه نه. من گناه کردم. گناه. تا وقتیم اون خودش منو نبخشه. هرچی که شده فراموش کنید. اگه خودتون رو تو این اتاق حبس کنید این فکر اصلا ولتون نمیکنه. از اتاق بیایید بیرون. مردم رو ببینید. تو دنیا زندگی کنید. تا وقتی نتونم جلوی اون سرمو بالا نگه دارم سرمو جلوی دنیام بالا نمیگیرم.
مامان واسه چی تابلو رو برداشتی؟ برای اینکه خاطر لیاقت اینو نداره بتونه با خدا مشورت کنه. آدم کوچیکی مثل من نباید این کارو بکنه. دخترم اینقدر خودتو تو اتاق حبس نکن، اینجا نشین. تو کاری نکردی که. بابا جان برو بیرون برای خودت بگرد. آهان اون دوستت چی بود اسمش؟ همون آرشین. آره دوباره باهاش برو دانشگاه دخترم. بابا وقتش گذشته. چی داری میگی دختر؟ وقت هیچی نمیگذره. همه الان سرشون گرم زندگیشونه، من تنها. تو کجا تنهایی دخترم؟ من که پیشت هستم. دخترم این بارو از شونه هات بردار و بندازش. وقتی هیچ کاری نکردی تو این اصلا حقیقت نداره. تو خودتو اینقدر دست کم نگیر عزیز من. همین جنیدو ببین، بارها توی زندگیش دلش شکست ولی هیچ وقت از زندگیش دست نکشید. دوباره به زندگیش برگشت و سماجت به خرج داد. جنید خودش اومد دیدن من. دخترم باور کن با حرفاش اشک منو در آورد. آدمای خوب از سر راهت سنگا رو بر میدارن. جنیدم یکی از هموناست. الو چطوری زویا؟ من خوبم، تو چی؟ الان دیگه خوبم. تو رو که آزاد دیدم یه غم سنگین تو سینم بود که دیگه رفت شد. خودت که میدونی دلیل آزادی می جنید. اگه تو نبودی همه عمرم همینطوری میگذشت. من هیچ وقت ازت غافل نبودم زویا. یادت همیشه همراه من بود. داری گوش میکنی دیگه؟ آره گوش میدم. زویا خیلی حرف هست که باید بهت بگم. میخوام بهت بگم وقتی تو نبودی چه چیزایی سر من اومد. تو میایی پیشم؟ خیلی خوب باشه، پس میام میبینمت. عالیه. پس من منتظر میمونم. فقط حواست باشه میایی پیشم همون زویایی باشی که من براش میخوندم. باشه؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. اوه پس حالا تو جای جنید میخونی آره؟ هیچکی جای جنیدو نمیگیره، میدونی، ولی من حس میکنم که یکی دیگه جای منو میگیره. منظورت چیه؟ حرفای فلسفی تو نفهمیدم. این فلسفه من نیست، این همیشه فلسفه عشق بوده. عشق اول، عشق آخره. حالا لطفاً با زبون ساده به هم بگو که کی تو زندگی جنید جات اومده. کسی جامو نگرفته. اون هنوزم زویا رو دوست داره. ببینم کی این حرفو بهت زده؟ جنید گفته؟ نه. یعنی داری از خودت حرف میزنی؟ ببین سریا، خودت و جنید خوب میدونین که تو چطوری کمکش کردی که به خوانندگیش برگرده. چه اعتماد به نفسی بهش دادی. زویا هرچی که قبلا بوده الان دیگه اگه میبینتش باش حرف میزنه همش فقط به خاطر همدردی. باور کن، نه چیز دیگه. منو ببین، اگه تو الان ولش کنی اون خودشو به دست زویا نابود میکنه. چه کاری بود کردم؟ چرا بهش گفتم میبینمش آخه؟ چیه مگه؟ باید کنسلش کنم. تو دیوونی.
کجا داری میری؟ یعنی پیش کی میری؟ امروز که کنسرت نداریم. راستش میرم زویا رو ببینم. از وقتی که برگشته ندیدمش. بالاخره دوستته دیگه. میگم منم بیا. منظورم اینه که من تا حالا ندیدمش، فقط در موردش شنیدم. پس آره حتما، چرا که نه. اتفاقا میخواستم بهت بگم. خب چرا نپرسیدی؟ چیزی که تو دلت رو حتما بگو، وگرنه با آهنگایی که میخونی همه خبردار میشن. حالا میخوای همینطوری نگام کنی یا بریم ها؟ بریم؟ بریم. تا از مامان بابام اجازه نگرفتم چطور ببینمش؟ اونا فکر میکنن این کارا رو به خاطر جنید کردم. آخه تا کی میخوای بترسی؟ بعدشم الان دیگه از همه ماجرا خبر دارن. همچین فکری نمیکنن. ولی خیلی به جنید توهین شده. من نمیدونم چطوری چطوری باهاش روبرو بشم. بسه اینقدر دیوونه نباش زویا. یعنی چی آخی؟ گوش کن، اگه جنید فکر میکرد به خاطر تو بهش توهین شده هیچ وقت بهت زنگ نمیزد. اون میخواد تو رو ببینی. ولی حتی اگه از خانوادم هم اجازه بگیرم خجالت میکشم. هیچ وقت اینطوری نرفتم جنیدو ببینم. گوش کن زویا، لطفاً دیگه اینقدر از جنید خجالت نکش. تو قبلا هم به خاطر مامان بابات خیلی جنیدو اذیت کردی. دیگه کافیه. حداقل اشتباه خودتو جبران کن. ببین اون دوستمونم هست. الانم به عنوان دوستمون میخوایم ببینیمش، مگه نه؟ اینجا جای خوبیه. انگار سلیقه زویا رو خوب میشناسی، مگه نه؟ آره. باشه، باز هم منتظرش میمونیم. انگار اون دیر میاد. آره همیشه دیر میاد و تازه از منم شاکیه. میدونی چیه؟ برای دیدنش فقط نباید منتشو میکشیدم، باید یه جای خوبم انتخاب میکردم. بیشتر مواقع همینجا تو رستوران میشستیم روبروی هم و با هم دیگه صحبت میکردیم. آره ولی الان من جلوی تو نشستم. حالا تو برای چی اومدی اینجا؟ از چنگ اون آدم بیشرف آزاد شده. من براش خوشحالم. فقط میخوام همینو بهش بگم. جنید، میدونی که من دوستت دارم. فقط این تو ذهنت باشه. اینو فراموش نکن. آره حتما، خودم میدونم. بعدشم من به خاطر تو به این زندگی برگشتم. خوبه، حداقل این یادت اومد. حالا که به این زندگی برگشتی چرا با همدیگه زندگی رو شروع نکنیم؟ میتونیم هفته دیگه با همدیگه ازدواج کنیم. تو دوست نداری این اتفاق بیفته؟ میدونی زویا، من خیلی خوشحالم تو با همونی. الان یه فرصت دوباره پیدا کردی که زندگی تو از نو شروع کنی. من اومدم از ایشون تشکر کنم. البته نباید تنها می اومدم اینجا، باید دوستام هم می آوردم. دیدی جنید من چی گفتم؟ تو خیلی خوششانسی که همچین دوست خوبی داری. شما اینجا خیلی خوش گذروندید. تو، فسی، زویا، آرشین، عجب جمعی بودیم. آره همینطوره، ما دوستای خیلی خوبی بودیم. بس دیگه، حوصله‌مو سر نبر. بگو ببینم کنسرتت کیه ها؟ یه کنسرت تو راهه خیلی زود. جدی؟ ما دوتا هم میای. باشه، چرا که نه؟ من براتون بلیت میفرستم. دوتاتون بیایید. خوبی؟
DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.